استاندار کربلا از آمادگی لازم دستگاه های دولتی استان برای بزرگداشت مراسم عاشورا خبر داد و نسبت به آسیب رساندن به شعائر حسینی هشدار داد. به گزارشی که همکارم در این زمینه تهیه نموده توجه فرمایید. نصیف الخطابی استاندار کربلا از تکمیل تمامی مقدمات برای برگزاری مراسم بزرگداشت عاشورا خبر داد و در ادامه افزود انتظار می رود که حدود 6 میلیون زائر در 10 روز اول محرم وارد این استان شوند. به گزارش خبرگزاری اخبار شیعه، الخطابی در یک نشست خبری با اشاره به برگزاری نشست امنیتی استانداری با وزیر کشور و فرماندهی عملیات مشترک و سایر نهادهای امنیتی پیش از آغاز ماه محرم خاطر نشان کرد تمام تدارکات امنیتی و خدماتی لازم ویژه ایام محرم و مراسم عاشورا در روزهای باقی مانده تا شب دهم محرم الحرام انجام شده است. استاندار کربلا همچنین هشدار داد که زیارت امام حسین علیه السلام خط قرمز است و جای هیچ گونه افکار انحرافی و هر گونه تلاشی برای برهم زدن آرامش زائران یا آسیب رساندن به شعائر حسینی وجود ندارد. وی در ادامه تاکید کرد که ما هر گونه اقداماتی از این دسته مقابله خواهیم کرد و به محض ورود برهم زنندگان نظم و امنیت و کسانی که در صدد نشر افکار انحرافی هستند به صورت مستقیم علیه آنها اقدامات لازم را انجام خواهیم داد. استاندار کربلا با اشاره به اینکه تمامی مراحل خدمات رسانی به زائران در آمادگی کامل قرار دارد افزود انتظار داریم بیش از 6 میلیون زائر در روزهای منتهی به عاشورا در این مراسم شرکت کنند. وی خاطر نشان کرد پس از مراسم بزرگداشت عاشورا مقدمات برگزاری زیارت اربعین در حال انجام است که پیش بینی می شود نسبت به سال گذشته وسیع تر باشد. استاندار کربلا تعداد زائران اربعین سال گذشته را 23 میلیون نفر عنوان نمود و تاکید کرد که آمادگی های لازم برای برگزاری این زیارت به شکل وسیع تر و تعداد بیشتری وجود دارد. وی در ادامه افزود همه مقدمات در این زمینه انجام شده و برنامه های خدمات رسانی مورد بررسی قرار گرفته و استانداری کربلا مردم استان موکب‌های خدمت رسانی حسینی و حرم‌های مطهر حسینی و عباسی برای ارائه خدمات لازم به زائران همکاری و هماهنگی لازم را دارند. وی همچنین تصریح کرد دمای هوا نشان دهنده یک چالش بزرگ فرا روی این مراسم است و ما باید خدمات و سازوکارهای بیشتری را برای حفاظت از زائران ارائه کنیم و در این زمینه هم اقداماتی صورت گرفته است. الخطابی با اشاره به اینکه تمامی دستگاه‌های زیربط با هماهنگی کامل در حال انجام فعالیت‌های خود هستند تا اطمینان حاصل شود که این مراسم بدون مشکل و در امنیت کامل انجام می‌شود. بر اهمیت تلاش‌های مشترک در مواجهه با چالش‌های لوجستیکی و امنیتی برای اطمینان یافتن از آسایش و ایمنی زائران تأکید کرد.